سلام، حالتون چطوره؟ امروز با من همراه باشین یه پاستا سبزیجات خوشمزه با هم دیگه درست بکنیم. این پاستا فوق‌العاده است و مطمئنم خودتون و بچه‌هاتون عاشقش میشین. اینم از پاستای فوق‌العاده خوشمزه‌مون که خیلی راحت و سریع آماده میشه. پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنی. با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت کنی.